یک سوم گیلگمش آدمی، دو دیگر بخش وی خداست. شهریاران به هراس و شگفتی در نقش پیکرش می‌نگرند. در زیبایی و نیرومندی هرگز چون اویی به جهان نیامده است. شیر را از کنامش به در می‌کشد، چنگ بر یالش می‌افکند و به زخم دشنه می‌کشد. نرگاو وحشی را به زخم کمان تند و زورمند شکار می‌کند. سخنش در همه شهر قانون است. اراده او پسران را از فرمان پدر برتر. گیلگمش خستگی نمی‌داند. سختی ها شادترش می‌دارند. زورمندان، بزرگان و دانایان، سال دیدگان و برنایان، توانایان و ناتوانایان، همه میباید تا از برای او به کار برخیزند. جلال اروک شهر میباید تا از دیگر شهرها، از هر دیاری و سرزمینی تابنده تر باشد. من افسانه گیلگمش رو احتمالاً تو کیهان بچه ها خوندم. سنم خیلی کم بود. یه کسی یک روایت خیلی ساده سازی شده‌ای برای کودکان در کیهان بچه ها درست کرده بود و هیچ موقع نمیتونستم حدس بزنم که یه روزی افسانه گیلگمش برای من علاقه‌مند به اسطوره ها و به اسطوره شناسی اینقدر مهم بشه. به طوری که اگر امروز شما به من بگید که یک افسانه انتخاب کن، یک اسطوره انتخاب کن یا یک شخصیت، یک کاراکتر انتخاب کن که از همه بیشتر دوست می‌داری و از همه بیشتر مهمتر و در خور توجهتر محسوب می‌کنی، من خواهم گفت بدون تردید افسانه گیلگمش. در حالی که در ادوار مختلف زندگیم راستش مجذوب اسطوره‌های مختلفی شدم و با خیلی از این کاراکترها و با این قهرمانان اسطوره‌ای حتی همزاد پنداری کردم. اما امروز بعد از 40 و چند سالگی از همه بیشتر افسانه گیلگمش رو دوست دارم و از همه کاراکترها برای من در خور توجه تر گیلگمش هست. میتونم برای شما حداقل 3 تا دلیل بیارم خیلی خیلی موجز و سردستی که چرا به نظر من گیلگمش و افسانه گیلگمش اینقدر مهمه. گیلگمش یک قهرمان خیلی متمایزه نسبت به همه اون چیزی که من و شما در داستانها، درامها، حماسه‌ها شناختیم و خوندیم. مرد جوان و نیرومندی که همسری نداره و خانواده‌ای تشکیل نداده و مسائلش مسائل مرد در خانواده نیست. من قبلا در اون مجموعه خوانش و گزارش کتاب مقدس توضیح دادم که پیامبر، نبی، اون کاراکتر اصلی عهد عتیق و عهد جدید و به تبع اینها قرآن، متون مقدس در ادیان ابراهیمی، اینها همه پدرن و مسائلشون مسائل پدره. مسائلشون مسائلی است که در ارتباط با اداره یک خانواده دارن، در ارتباط با مدیریت سر و همسر دارن و به طرق مختلف مسائلشون اینه. مثلا در عهد عتیق یک کاراکتر که مصداق این حرف نیست ابیشالومه که مشخصاً مرد جوان و مجردی است که به پدرش یاغی میشه و اتفاقاً مطابق با همون عهد عتیق دستور میده که یک ستونی براش برپا کنن. دقیقاً چون همسری نداشته و فرزندی ازش به جا نمیمونه، میگه که یک بنای یادبودی برای من برپا کنید و داستان یک پسر یاغی است. در حقیقت اغلب داستان‌هایی که حالا چه در قصص مذهبی من و شما خوندیم یا حتی در رمان‌های مدرن، در فیلم‌های سینمایی و اینها، عموماً داستان مردانی است که خانواده‌ای رو اداره می‌کنند و مسائل اینها مستقیم یا غیر مستقیم مسائل خانواده است. خیلی جالبه که در لوح اول افسانه گیلگمش پادشاه اروک شهر، پادشاه اروک، کسی است که البته مادری داره به اسم نینسن که یک ایزد بانویی است، اما زنی نداره و دستش درازه به زنان اروک شهر، به طوری که یلان و پهلوانان اروک نمیتونن محارم خودشون رو، زن خودشون رو، دوست دختر خودشون رو از گیلگمش حفظ بکنن، به طوری که مردم شهر اروک
شکایت به پیشگاه خدایان میبرند، میگن شما نرگاو آسمانی رو آفریدید، شما شیر یالدار آفریدید، اما کسی این مرد جوان، این پادشاه شهر ما رو مهار نمیکنه، به طوری که ما زنان خودمون رو از دست این نمیتونیم حفظ بکنیم و از خدایان تقاضا میکنن که رقیبی، هماوردی برای مهار کردن گیلگمش بفرسته. این خیلی عجیبه. من گاهی اوقات برای خودم اینجوری خلاصه میکنم، میگم که اگر که این قهرمان هیروه به اصطلاح، در نتیجه همه اون چه که ما پس از افسانه گیلگمش برای ما خونده و گفته شده، نوشته شده و بازآفرینی شده، همه اینها ضد قهرمانن و اگر اونها قهرمانن پس گیلگمش ضد قهرمان. یعنی به نظر من یک قهرمان نامتعارفه بر مبنای اون چیزی که من و شما شناختیم. اما اتفاقا دلیل دومم برای این که افسانه گیلگمش خیلی متفاوت و متمایزه همینه، این که خیلی خیلی به لحاظ سابقه قدیمی تره. این اولین افسانه مکتوب بشریه، اولین مجموعه است که دستور داده شده روی 12 لوح گلی حک بشه و به جا بمانه. به این معنا که شما میتونید سابقه بسیاری از کاراکترها، درونمایه‌ها و شیوه‌های روایت شناختی رو در افسانه گیلگمش پیدا بکنید. دیگه از همه مشهورترش اون کاراکتر اوتنپشتیمه که گیلگمش در لوح 11 از این مجموعه به عنوان داناترین فرد باهاش برخورد میکنه. این اوتنپشتیم همون نوحه در داستانهای کتاب مقدس که من و شما ایرانی هم، حالا مسلمان یا مسلمان زاده یا به هر حال آشنا با فرهنگ قرآنی، خب میشناسیمش طبیعتا. یعنی اون پیامبری که کشتی ساخت تا مردمان رو از اون طوفان بزرگ رهایی بده، اونهایی که شایسته بودن، سزاوار بودن. و این کاراکتر، یعنی کاراکتر کسی که مردمان رو، انسان رو از طوفان بزرگ نجات میده، اول بار در واقع در افسانه گیلگمش اومده. اسم اصلیش بوده اوتنپشتیم. اما فقط این نیست. مثلا دیدم در یک سمیناری پژوهشگر مبرز آقای اندرو جورج که جدیدترین ترجمه با حاشیه پژوهشگرانه بر افسانه گیلگمش از ایشونه، اندرو جورج. میتونید حدس بزنید، پژوهشگر قرن 21 میتونید حدس بزنید که در قید حیات در یک سمیناری میگفتش که در لوح 6 وقتی که ایشتار نزد پدر خودش میره و شکایت از گیلگمش میکنه، اینطور میگه، این یه پیشنهاد بیشرمانه‌ای به گیلگمش میده، ابراز علاقه میکنه، گیلگمش رد میکنه و بعد ناراحت و خشمگین برمیگرده پیش پدرش که خدای خدایان بوده و میگه که یا نرگاو وحشی آسمانی رو به من میدی تا از این مرد انتقام بکشم، یا فریادی میزنم که همه مرده ها از زیر زمین بیرون بیان، مرده هایی که عددشون از زنده های روی زمین بیشتره. به عبارت دیگه یعنی آشفتگی بزرگی درست میکنم، کیاس ایجاد میکنم. آقای اندرو جورج میگه که این پیشنمونه زامبی هاست و شما میتونید در واقع پیشنمونه زامبی ها رو، این درون مایه زامبی یا نیم مرده ها و نیم زنده ها رو که به ویژه در ادبیات مدرن اروپایی خیلی مهم شد، البته توی یک اقلیم فرهنگی دیگه که میشه جداگانه راجبش بحث کرد که چه ربطی داشت به اون اقلیم فرهنگی و به اون ایدئولوژی مسیحی، این سابقش در افسانه گیلگمش. و اگر بپذیرید میتونم به عنوان مورد سوم بگم که مرگ، چقدر مرگ در فیلم های سینمایی، رمان ها، داستان هایی که من و شما باشون روبرو میشیم مسئله بوده. مرگ مسئله اصلی این قهرمان بزرگ یعنی گیلگمشه و این نکته رو پژوهشگران و علاقه‌مندان به مطالعات ادبی یادآوری کردن که در این اولین افسانه نوشته شده بشری شما میبینید قهرمانی نه با خدایان بلکه در حقیقت با مرگ روبروه. در بسیاری از افسانه ها و اسطوره ها، از جمله مثلا اسطوره های یونانی، قهرمان با خدایان درگیره، ولی گیلگمش با خدایان درگیر نیست، با مرگ درگیره و این باعث میشه که مضمون این کهن‌ترین افسانه خیلی خیلی فلسفی باشه
و بسیار زنده تا همین امروز. همین آقای اندرو جورج، البته به اتکای پژوهشگران دیگه که نامشون رو خواهم آورد، میگه که پس از کتاب مقدس، پس از انجیل، پس از تورات، پس از قرآن که پشت سر اینها سازمان‌های مذهبی هستند، هیچ افسانه ای رو من نمیشناسم اینقدر زنده در میان ما انسان‌ها، اینقدر زنده که به طرق مختلف ازش اقتباس شده، ازش استفاده شده، بازروایی شده به طرق مختلف، مستقیم یا غیر مستقیم. و جالبه که ایشون میگه که خیلی خوب پشت سر این داستان‌های مشهوری که شما میشناسید، به تعبیر نورتروپ فرای میگفتش که کتاب مقدس رمز کل دیگه. البته از ویلیام بلیک استفاده میکرد. ویلیام بلیک نقاش میگفتش که کتاب مقدس گریت کد، رمز کد کله. تمامی آنچه که بعدها خلق شده به لحاظ ادبی تو آفرینش‌های هنری، اون کهن الگوهای اولیه، اون رمزهای اولیه‌اش در کتاب مقدس. در حالی که خیلی خوب پشت سر اینها سازمان‌های بزرگ مذهبی بودن، سازمان‌های مسیحی، اسلامی، یهودی، اما پشت سر گیلگمش که هیچ سازمانی نبوده که تبلیغش بکنه، که بره بودجه بگیره و تبلیغش بکنه. اما عجیب این که در میان ما پس از این قصص مذهبی از همه بیشتر، مشهورتر، به ویژه از اوایل قرن 20 که این داستان کشف میشه تا همین امروز که قرن 21 از همه بیشتر بازروایی شده و مورد توجه قرار گرفته و به نظر میرسه بیشتر هم مورد توجه قرار خواهد گرفت. اما گفتم از اوایل قرن 20 مورد توجه قرار گرفته. حقیقت این است که اصلا کسی اطلاع نداشت از همچین چیزی تا نیمه دوم قرن 19. شما عراق امروزی رو مد نظر بگیرید. این کشور پر از ماجرا، مبتلا به جنگ‌های داخلی، حتی در همین اواخر تا زمان صدام حسین پادشاهان یا حاکمان بسیار سفاک و دیکتاتور منشی مثل خود صدام حسین رو تجربه میکرد. وجب به وجبش پر از تاریخ و پر از داستانه. و اجازه بدید نام یک نفر بریتانیایی رو بیارم به اسم آستین هنری لیرد که بسیار مدیونش هستیم به خاطر اینکه کاوش‌های باستان شناختیش در عراق امروزی باعث شد که ما با افسانه گیلگمش آشنا بشیم. یه مقدار راجع به آستین هنری لیرد صحبت بکنم. این فرد در حدود 1840 تا 1850 میلادی، یعنی از اواسط قرن 19 کاوش میکرد در سایت های بسیار مهم در عراق. کی بود؟ چه کاره بود؟ اون زمان عراق تحت کنترل امپراتوری عثمانی بود و آقای لیرد وزیر مختار بریتانیا در اون منطقه بود. وزیر مختار بریتانیا مستقر در استانبول بود. سفیر نبود، مقامش از سفیر بریتانیا پایین‌تر بود، اما به هر حال این مقام سیاسی مهم بود و این به علت علایق شخصی اونجا کاوش‌های باستانی میکرد و متوجه شد که به ویژه در حوالی موصل امروزی، در یک تپه‌ای که در حقیقت خرابه‌های شهر باستانی نینواست، الواح گلی وجود داره. این الواح گلی از جنس رس بودن و اینها به دست می آمد. جالب اینجاست که مردم محلی متوجه شدن که اینها ارزش داره. ارزش به این معنی که ارزش مالی داره، یعنی اگر اینها رو از زیر خاک بکشن بیرون و به دلال بدن، کسی هست که اینها رو با قیمت خوب میخره. دلال کی بود؟ کسی بود که با آستین لیرد در ارتباط بود. آستین لیرد اینها رو میفرستاد برای بریتیش میوزیم، برای موزه بریتانیا در بریتانیا میفرستاد و بنابراین اینها با یک انگیزه کاملا مادی همکاری میکردن و این الواح گلی رو آموختن، یاد گرفتن که چون حسابشو بکنید از جنس رس به راحتی خرد میشد، از بین میرفت. اینها آموختن که چطور ضربه بزنن و آروم آروم این الواح رو بیرون بیارن که از بین نره و بلکه این خطوط میخمانند داخلش، حروف یا علائم میخمانند داخل این الواح گلی به مرور خونده بشه. یک همکار دیگری هم
آقای آستین هنری لیرد داشت که اسمش از هرمزد رسام. هرمزد رسام اسم ایرانیه دیگه، هرمزد. از ادوار بسیار کهن، حتی قبل از امپراتوری هخامنشیان بر مبنای الواح گلی این اسم هرمزد در میان ساکنان عراق دیده شده. نشانه بارزی مبنی بر اینکه ما ایرانیان از گذشته‌های بسیار دور در این منطقه زندگی می‌کردیم. اما خود آقای هرمزد رسام کی بود؟ ایشون یک کرد مسیحی بود که در همون منطقه متولد شده بود، بنابراین ارتباطات محلی بسیاری داشت. برای شما جالب خواهد بود اگر بگم که همین آقای هرمزد رسام در 1879 اون منشور مشهور کوروش کبیر رو پیدا کرد. ایشون یکی از خدماتی که به بشریت انجام داد آقای هرمزد رسام این بود که در حفاری هایی که کرد 1879 اون منشور مشهور کوروش کبیر رو هم ایشون پیدا کرد. اما قبل از این در فاصله سالهای 1852 تا 1854 این کرد مسیحی عراقی به عنوان دستیار آستین هنری لیرد کمک کرد که کتابخانه سلطنتی آشوربانیپال که در همین نینوا وجود داشت این از زیر خاک بیاد بیرون. آشوربانیپال پادشاه نیرومند و سفاک امپراتوری آشور که فکر میکنم نه تنها اطلاع و آگاهی از افسانه شگفت‌انگیز گیلگمش رو بهش مدیونیم، بلکه خیلی چیزهای دیگر رو بهش مدیونیم. چرا؟ پادشاه بسیار مقتدری بود، آشوری بود و مملکت بسیار کهن و حتی در اون زمان باستانی بابل رو به لحاظ سیاسی اینها تسخیر کرده بودن، تحت سلطه داشتن. اما آشوربانیپال یه دستوری داد که تا قبل از اون هیچ سابقه‌ای نداشت. در تمامی امپراتوری خودش دستور داد هر چیزی که نوشته شده رو نسخه برداری بکنن روی الواح گلی و این نسخه ها رو براش بفرستن. اینها رو آرشیو کرد، یعنی برای اولین بار در تاریخ بشر چیزی به اسم کتابخانه به وجود آمد. پادشاهی بسیار نیرومند که نسبتش با مردم بابل اون روز نسبت یک حاکمی بود که آمده سرزمینشون رو اشغال کرده. اجازه بدید بگم که استعمارگر بودن. اما استعمارگری که آمد یک همچین خدمت فرهنگی کرد، نه فقط به مردم بابل بلکه به همه ما انسان ها، چون این اسنادی که در کتابخانه سلطنتی آشوربانیپال به جا موند امروز من و شما رو نسبت به بخشی از تاریخ بشر آگاه کرده که بدون این اسناد هیچی راجبش نمیدونستیم. اینها در کتابخانه سلطنتی آشوربانیپال در نینوای سابق یا حوالی موصل امروزی حدود 30,000 لوح گلی از زیر خاک بیرون کشیدند. 30,000 لوح گلی که حدود 15,000 تا از این الواح گلی مربوط به افسانه گیلگمش بود. و اینها رو بعدها یک مرد جوانی به اسم جورج اسمیت که در بریتیش میوزیم کار میکرد، یک پژوهشگر کتابخانه‌ای بود و تلاش میکرد که رمزگشایی بکنه از این زبان اکدی به زبان اکدی بود. با کمال شگفتی متوجه شد که در بخش‌هایی از این الواح گلی داستان یک طوفان بزرگ روایت شد. کسی نمیدونست که این الواح واقعا اهمیتی هم داره یا نه. خب فکر میکردن لابد اهمیت داره که داشتن توی موزه بریتانیا آرشیو میکردن، ولی یه حس گنگی داشتن و کسی اطلاع دقیق نداشت. آقای جورج اسمیت بود که اولین بار وقتی بازخوانی میکرد این آرشیو بزرگ رو متوجه شد که داستان طوفان بزرگ که در عهد عتیق مشخصا در سفر پیدایش آمده و به پیامبر بنی اسرائیل یعنی نوح نسبت داده شده یه نسخه اولیه داره. گفته میشه که به قدری هیجان زده شد از این کشف که در اتاق کوچک خودش در بریتیش میوزیوم بلند شد و دوید و بعدها از ناحیه این موزه یک کمکی دریافت کرد، یک پشتیبانی دریافت کرد، رفت عراق تا به تحقیقات خودش ادامه بده. بعدها کتابی در آورد بیرون و پژوهش‌های خودش رو توضیح داد. میتونید حدس بزنید که خالی از غلط نبود. املای اسامی رو از جمله املای اسم گیلگمش رو بد نوشته بود، ایزودبار یا یه همچین چیزی نوشته بود، ولی خب به عنوان یک پژوهشگری که پیشگام بود نامش برای همیشه جاودان شده. متاسفانه در عنفوان جوانی از بین رفت. اما
چه اهمیتی داره افسانه گیلگمش؟ غیر از این نکاتی که من برای شما به صورت فهرستوار گفتم، از جهات مختلف، از جهات ادبی، دراماتیک، فلسفی که صحبتش رو کردم، چه کار کرده این پادشاه سفاک، استعمارگر ولی خدمتگزار به فرهنگ بشری که این کتابخانه رو تأسیس کرده؟ اگر شما با من در این ویدیوها بمانید، در مجموعه ویدیوهایی که برای معرفی افسانه گیلگمش، افسانه دلخواه خودم برای شما عرضه میکنم، برای شما توضیح خواهم داد که چرا این خدمت بزرگی بود که برای انسانها انجام شد و چرا افسانه گیلگمش هنوز خواندن داره و چه چیزهایی میتونیم از این افسانه شگفت‌انگیز یاد بگیریم.